من در حیرت هستم که بعضی از دوستان ما از اپوزیسیا هنوز باور دارند که در عهد رحمانوف انتخابات برگزار میگردد. بله، انتخابات برگزار میگردد. برای نامش، برای آنکه باز یک بار رحمانوف جامعه یا پیراهنی قانونی را ببر کند و گوید که رحمانوف را خلق انتخاب کرد. اما ما دیگر حق نداریم، ما دیگر حقوق نداریم، ما دیگر نمیتوانیم که باز یک بار به این دام مکر و فریب رفتیم. زیرا از این انتخابات بودن یا نبودن، زیستن یا مردن، شرف داشتن یا شرف را از دست دادن است. برای چی؟ برای آن که این انتخابات برای ما آخرین نبرد برای آزادی، آخرین نبرد برای ناموس، آخرین نبرد برای نگه داشتن مستقلیت، برای نگه داشتن شرافت، برای نگه داشتن حمیت مردم و دولت است.